سلام و خسته نباشید به تمام عزیزان. امروز اومدیم برای آموزش دستگاه تاکنی. شونه یکمونه که بتونیم با این اندازه بدیم، سایزمون رو انتخاب کنیم. شونه دوممونه. برای اینکه شونه پایینمون 3 دیده بشه من رو در میارم که شونه 3 رو در میاریم، میزون میکنیم سایزی که انتخاب کردیم. بعد اینطوری به این داخل جا میخوره و اینم شونه یکمون رو دوباره میذاریم سر جاش. اینم شونه 4مون 3 رو در میاریم که 4 رو بتونیم ببینیم. دوباره اندازه میدیم، دوباره میفته سر جاش. خب اینم اتمام میزون کردیم. الان میخوام بریم سر برش که بتونیم کاغذمون رو ببریم برای تا کردن بروش. حالا بروشورها رو بریدیم، به این صورت بول میزنیم، میذاریم داخل دستگاه. حالا دستگاهمون آماده روشن کردن و تا کردنه.